در این درس خواهم آموخت حروف مرکب. اردو بعض حروف دارد که تلفظ آنها را با نصب کرده می شود. این حروف اضافه شدند با دو چشمیه. مثلا حرف ب صدایش ب است، ولی چون در صدای ب اضافه می شود دو چشمیه، صدایش می شود ب. ب بھا، ب بھا، ب بھا. لفظ بھائی، بھائی صدایش ب. بھائی، بھائی یعنی برادر. بھائی یعنی برادر. بھائی یعنی برادر. حرف پ صدای پ دارد، ولی چون در صدای پ دو چشمیه اضافه می شود، صدایش پ می شود. پ پ پ پ. پھول، پھول یعنی گل. پھول گل، پھول گل. صدای ت ت می شود، ولی چون دو چشمیه اضافه می شود، صدایش می شود ت. ت ت ت ت. ہاتھی، ہاتھی، ہاتھی یعنی فیل. ہاتھی یعنی فیل. صدایش ٹ ٹ می شود. ٹ ٹ. چون در صدای ٹ دو چشمیه اضافه می شود، صدایش می شود ٹھ. ٹ ٹھ ٹ ٹھ. آٹھ، آٹھ، آٹھ یعنی ہشت. آٹھ یعنی ہشت. حرف جیم صدایش ج می شود، ولی چون دو چشمیه اضافه می شود، صدایش می شود جھ. ج جھ، ج جھ. جھوٹ، جھوٹ یعنی دروغ. جھوٹ دروغ، جھوٹ دروغ. حرف چ، چ صدایش چ می شود، ولی چون دو چشمیه اضافه می شود، صدایش می شود چ. چ چھ، چ چھ. پوچھنا، پوچھنا یعنی پرسیدن. پوچھنا یعنی پرسیدن. پوچھنا پرسیدن. حرف دال صدایش د می شود، ولی چون دو چشمیه اضافه می شود، دھ. صدایش دھ می شود. د دھ، د دھ. دودھ، دودھ، دودھ یعنی شیر. دودھ یعنی شیر. حرف ڈال، ڈال صدایش ڈ می شود. ڈ، ولی چون دو چشمیه اضافه می شود، ڈھ. ڈھ، ڈ ڈھ، ڈ ڈھ. ڈھائی، ڈھائی، ڈھائی یعنی دو نیم. ڈھائی دو و نیم. ڈھائی. حرف ڑ صدایش ڑ می شود. ڑ، ڑ، ولی چون دو چشمیه اضافه می شود، صدایش می شود ڑ. ڑ. کڑھائی، کڑھائی یعنی ماہی تابہ. کڑھائی ماہی تابہ. کڑھائی ماہی تابہ. حرف کاف، حرف کاف صدایش ک می شود، ولی چون دو چشمیه اضافه می شود، صدایش می شود کھ. کھ، کھ، ک کھ، ک کھ. کھانا، کھانا یعنی خوردن. کھانا خوردن. کھانا خوردن. حرف گاف صدایش گ می شود. گ می شود. گ، ولی چون دو چشمیه اضافه می شود، صدایش می شود گھ.
घ ग घ ग घ घर घर यानी खोना घर खोना घर खोना حرف لام که صدایش ل می شود ولی چون حرف دو چشمی ہے اضافه می شود صدایش می شود له له ل له ل له چولها چولها یعنی بخاری چولها یعنی بخاری حرف میم که صدایش ما می شود ولی چون دو چشمی ہے اضافه می شود مه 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 کمهار کمهار یعنی سفالگر کمهار سفالگر کوزاگر کمهار سفالگر حرف نون صدایش ن می شود نه ولی چون دو چشمی ہے اضافه می شود صدایش می شود نه نه ننھا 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 یعنی کوچک ننھا کوچک ننھا کوچک